سلام و درود. حالتون چطوره؟ Did you miss me? خیلی وقت نبودم و به حال الان در خدمتتونم. اتفاقات زیادی افتاد تو این مدت. شروعش این بود که کانالم غیر فعال شد، کانالم ریموو شد. یه کانال دیگه وصل بود به اون حساب ادسنسی که منم وصل بودم که اصلا من نمیدونم از کجا اومده بود. خلاصه اون کپی رایت استرایک خورده بود و کانال منم باهاش رفت هوا. بعد از اون یکم راستشو بخوای کلا این اینساید ریدینگ دست و دلمو میلرزونه. من میخوام آموزش رو بذارم ولی خب چون میدونم خیلیا به خاطر من اصلا این کتاب گرفتن اومدید جلو تا اینجای کار، من مسئولیت خودم میدونم که این رو ادامه بدم و سعی میکنم که این کتاب رو تموم کنم که بتونم این وظیفه‌ام رو به نحو احسن انجام بدم، به انتها برسونم، باری از دوش خودم برداشته میشه. کار دیگه که داشتم میکردم این بود که داشتم دوره آفلاین آیلتس هم کار میکردم. دوره لیسنینگش آماده است و اگر دوست داشتید من شماره رو میذارم تو دیسکریپشن، از اون میتونید با خبر بشید. اگر تعداد بیشتری خواستید میتونید تو تلگرام پیام بدید یا تماس بگیرید شنبه تا چهارشنبه از ساعت 1 تا 6 اون موقع تماس بگیرید بیشتر بدون راجع به دوره آفلاین هم. خلاصه وقتم این منور بود و نشد واقعا این دوره رو ادامه بدم. ببخشید که معطل شدید. الان خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم، excited هستم. و کیم من؟ محمود مهر علیام هستم. بریم سراغ ریدینگ 2. خب این در مورد چیه بچه ها؟ در مورد فورنزیک ساینس. یه کار دیگه هم که کردم، من این ور نگاه میکنم بچه ها، این ور نگاه کنم دارم دیکشنری رو چک میکنم. اینه. خب خیلی امکان جدیدیه که من اضافه کردم به این آموزش که به نظر من خیلی به درد میخوره. فورنزیک ساینس. خب گوش بدید. فورنزیک. اوکی. فورنزیک به جرم شناسی و پزشکی قانونی برمیگرده. یعنی جرم شناسی یا علم پزشکی قانونی. این درس هم کرایم. میدونید کرایم خیلی درس مهم و در عین حال چالشیه. حتما باید در موردش خیلی بخونید تا تو آیلتس یا تو متون اکادمیک در موردش کم نیارید. خیلی بحث مهمیه. خب شروع کنیم. Sherlock Holmes, a fictional detective of a century ago, was one of the first to use forensic science, the scientific analysis of physical evidence to solve crimes. یک کاراگاه فیکشنال یعنی تخیلی ساختگی of a century ago که یک قرن پیش این بوده، برای قرن پیش، was one of the first، یکی از اولین ها بوده، one of the first to use forensic science، که از این علم جرم شناسی یا پزشکی قانونی استفاده کرده. The scientific، من اجازه بدید بگم جرم شناسی، فکر می‌کنم تو من خیلی بیشتر بهش بیاد تا اون پزشکی قانونی. اوکی؟ پزشکی قانونی اصلا یه ذره فرق می‌کنه. تو دیکشنری زده پزشکی قانونی ولی حالا من میگم جرم شناسی. The scientific analysis of physical evidence یعنی آنالیز علمی، بزنم دو ضرب میشه؟ آره. آنالیز علمی شواهد فیزیکی to solve crimes که جرم رو solve کنه. Holding a big magnifying glass, Holmes inspected crime scenes for footprints, broken glass, hair, anything that might help identify the person who committed the crime. Inspect کلمه خوبیه، یعنی inspect کرد، یعنی میگشت، بررسی کردن. اوکی؟ magnifying glass یعنی این ذره بین. magnifying glass. Holding a big magnifying glass, Holmes inspected، یعنی در حالی که اینو نگه داشته بود. این ریداکشن فرمه، حتما گرامر پیشرفته من رو بخونید. Holding در حالی که اینو نگه داشته بود crime scene رو inspect میکرد، بررسی میکرد. For footprints برای جاپا، رد پا.
broken glass یک شیشه شکسته. hair anything that might help identify the person. identify the person یعنی هویت اون شخص رو شناسایی کنیم. who committed the crime این کالوکیشن خوبیه. commit a crime این دوتا تی هم حواستون باشه. who committed the crime. in today's world Holmes might be a CSI or crime scene investigator. تو دنیای امروز هولمز اگه بود یک CSI میشد. crime scene investigator یعنی صحنه جرم میشه crime scene. investigator یعنی بازرس صحنه جرم. investigate کردن یعنی بررسی کردن، بازرسی کردن. بریم سراغ این. خب Today when a crime is reported وقتی که یک crime report میشه پسیو. a murder for example یک قتل به عنوان مثال. the police immediately sent a medical examiner. پلیس فوراً بچه نکنید the police معمولا میه polices ما نمیگیم جمع نیست همیشه the police استفاده میکنیم. immediately send a medical examiner به سرعت یک medical examiner یعنی چی؟ یعنی کسی که میاد علاوه پزشکی اگزامین میکنه. ME and a CSI اونجا بالا گفتیم که CSI team to the crime site صحنه جرم محل جرم اینجا در واقع. The ME and CSIs will be part of a panel of technical experts in the investigation. یه part of a panel. بچه اینجا panel به معنی هیئت technical expert یعنی کارشناسان فنی هن تکنیکال هن in the investigation توی این بازرسی. خب MEs and CSIs at the crime scene صحنه جرم. the ME examines the body of the victim. okay بدن قربانی رو victim رو examine میکنه بازرسی میکنه and looks for wounds or marks that might be related to the crime. به زخم‌ها یا آثاری که might be related to ممکنه ربط داشته باشه. بچه استفاده از might رو سعی کنید راحت تو صحبتاتون رایتینگاتون خیلی بیشترش کنید. The ME also takes many photographs of the body. The body is subsequently taken away for a detailed examination. Subsequently یعنی در ادامه کار is taken away یعنی چی؟ نمیدونم بچه لیزر بزنم خوبه یا هایلایت کنم اینجوری. لیزر بزنم هایلایت نمیتونم میکنم و برعکس. is subsequently taken passive for detailed جزئی. okay examination آزمایش جزئی. that will establish the cause. چقدر قشنگه کالوکیشن خوبیه که cause رو establish میکنه. and the time of the victim's death. that will establish the cause and time of the victim's death که establish میکنه به وجود میاره برام حل میکنه این داستان رو میسازه کازش رو دلیل و تایم مرگ ویکتیم. خب بریم بعدی. موقعشه که دیکشنری هم نگاه کنیم ها. دیکشنری جان استبلیش دقیقاً درس قبلی بود ولی من خودم هم باز چک کنم چه اشکال داره. start a company که نداریم. start having a relationship or with another person company فلان. establish effective to cause something or someone to be accepted in a familiar place. To discover get proof. این بهتره. چیزی رو کشف کردن. Before we take any action we must establish the fact. یعنی discover کنیم. یعنی کشف کنیم یا get proof یعنی دلیل و اینجا میشه مدرک یا ثابتش کنیم. خب خوب شد. یادم رفت. Meanwhile در همین حین CSIs first take hundreds of photographs of the crime scene.
در همین حین این CSI میان کلی صدها hundreds. ببین بچه‌ها hundreds یعنی صدها. مثلا اگه میخوای بگیم 200 این hundreds نمیشه، میشه 200. اوکی؟ hundreds اس وقتی میگیری که ما خواهیم بگیم صدها. Next they check the site for fingerprints. سایت رو برای fingerprints یعنی اثر انگشت میگردن. Most fingerprints form when sweat عرق or another oily substance on a finger trim leaves an invisible imprint on a glass, tabletop or other objects. یا عرق یا oily substance یعنی ماده روغنی، حالا همین اثر انگشتی ها که روی فینگر تیپ هست. فینگر تیپ ببین فینگر پرینت اثرش فینگر تیپ یعنی نوک انگشت، سر انگشت هست. leaves an invisible imprint یه imprint یک اثری که نامرئیه روی گلاس و تیبل تاپ یا آبجکت دیگه از خودش به جای میذاره، leaves میکنه. CSIs dust a table powder on objects at the crime site to make these prints visible. dust میکنه بچه‌ها. ببین dust black powder، اینجا dust کردن یعنی اینجوری زدن پودر این و اینجوری کردن، دقیقاً این عمل. بعضی وقتا به معنی گردزدایی هم هست، با این ماده ها اینجوری با این پرا اینجوری میکنی یعنی داستش میکنی. حالا این من فکر میکنم یعنی اینجوری میریزه روش، پخش میکنه. اوکی؟ Dust a pattern objects at the crime site to make these prints visible که ویزیبلش کنه، invisible هم ویزیبلش کنه. The CSIs then look for drops of blood. بعد دنبال drops of blood میگردن، قطرات خون. Strands of hair یعنی چی؟ رشته مو. دیکشنری جان شما هم تثبیت میکنی حرف ما رو؟ strands of hair. Thin thread of something, often one of a few, twisted around each other. Phenomenon. Strands of dental floss. تیکه نخ یه رشته نخ. قشنگ بود. خب کجا بریم؟ Look for drops of strands of hair, pieces of ripped cloth. قسمت های از پاره شده از پارچه یا لباس. Or other evidence that might link someone to the crime site. evidence های دیگه که ممکنه لینک کنه یه نفر رو، وصل کنه به یه نفر، یعنی اینو به کرایم سایت ربطش بده. این همچه حالتی میشه. خب finding بچه شما رسید به من تو کامنت بگید لیزر پرتوان رو دوست دارید یا هایلایتر پرتوان. اینا کامنت کنید من ببینم کدومش مد نظر شماست. Finding trace evidence. Every contact leaves a trace. هر کانتکتی، هر برخوردی یه trace، یه رد پایی از خودش به جا میذاره. پس finding trace evidence. According to an authority in forensics. این حرف رو بر اساس یک نظر یکی از مسئولین یا عالی رتبه ها در forensics ما میشنویم، پزشکی قانونی یا جرم شناسی. This means that whenever a crime involves a physical contact, the criminal either leaves something at the site, takes something from the site, or both. مشخصه دیگه، درسته؟ هر وقت یک involve یعنی شامل یک crime درگیر میشه یا شامل میشه یک physical contact، یک برخورد فیزیکی، criminal یعنی مجرم. either or داریم بچه ها، either or، یا یه چیزی جا میذاره اینجا، لیو میکنه، یا بر میداره، یا هر دوش. This might be any number of substances. ممکنه هر چیزی باشه. Any number of substances. ممکنه هر چیزی باشه، هر عددی از substance باشه. Including hair, animal fur، پشم حیوانات، sand, grass, fiber, شن، شیشه، fiber from clothing، یک رشته تار یا تار و پود لباس، or carpeting، یا یه رشته فرش. Such trace evidence is usually difficult to detect.
اینا واقعا سختن که دیتکتش کنن، شناسایی کنن یا شناسایی بشن. So like Sherlock Holmes, CSI rely on handheld magnifying glasses. rely میکنن یعنی تکیه میکنن به handheld magnifying glass. magnifying glassی که به دست میگیرن، دستی اینجوری میشه. magnifying glasses کجا بود؟ magnifying glasses to examine the crime scene. CSIs might even vacuum the entire area to collect کجا بردم؟ collect tiny samples. They carefully label each piece of evidence as they collect it. مشخصه دیگه درسته، لیبل میکنن. هر کدومه که کالکت میکنن evidence و مدرک رو لیبل میزننش. اوکی؟ The forensics laboratory. این اوه رو شاید منم بهش دقت نکرد. اگه من نمیگفتم اینو دقت نکرده بودی. laboratory امریکنش میشه، laboratory میشه بریتیشش. خب راستی اینستاگرام هم فالو کن دیگه، چرا فالو نمی‌کنی؟ عجیبه. خب forensic laboratory بریتیشه، ما بریتیش نمیخوایم بگیم، ما امریکن دارم میگیم the forensics laboratory. The collected evidence is then sent to a forensic laboratory. send دیگه فرستاده میشه. There, forensic scientists will analyze it to establish how and when the murder took place. اونجا analyze میکنن که به این نتیجه‌ای برسن، پروف بشه، یه ربطی کازی چیزی پیدا کنن که how and when یعنی چطور و کی the murder took place قشنگه. took place یعنی اتفاق افتادن. where it took place کجا and who did it چه کسی این کار انجام داد. sometimes the evidence will even show why it took place. بعضی وقتا evidence نشون میده حتی چرا این اتفاق افتاده. that is the motive for the killing که بهش میگیم motive، همون انگیزه که معمولا توی بیشتر killing اصلا فرق motivation و motive اینجا اینه که این موتیو بیشتر برای جرمه، وگرنه موتیویشن انگیزه، اون انگیزه مثبته که میگیریم، انگیزه پیدا میکنیم میشه موتیویشن. این موتیو معمولا برای انجام کاریه. Among all the evidence found at the site, fingerprints are conclusive. Fingerprints conclusive یعنی قطعیه، به نتیجه میرسونه ما رو. This is because no two people have the same fingerprints. Okay? Fingerprints from a crime scene are analyzed by computer to determine if they match the prints of a known criminal or crime suspect. بسیار عالی. خب fingerprints از اینجا جمع میشه، از crime scene برداشته میشه، analyzed by computer to determine که مشخص بشه if they match بشه match the prints of a known criminal or a crime suspect یعنی مظنون به جرم. A person who might be guilty of a crime کسی که ممکنه guilty باشه، گناهکار باشه، گناهکار یک جرم باشه، پس بهش میگن suspect. DNA is another conclusive means of identification because each person's DNA is unique. DNA یک conclusive means دیگه است، وسیله conclusive یعنی ما رو به نتیجه میرسونه تو چه زمینه of identification که identify کنیم. راستی بچه کلاس گروهی اگه میایید به همون شماره تلگرامی که تو دیسکریپشن گذاشتم پیام بدید باشه. کلاس گروهی الان از مهر 403 داره شروع میشه و تا انتهای 403 ادامه داره. حتما برای دونستن شرطش به اون شماره تلگرامه یا پیام بدید یا زنگ بزنید. اوکی؟ Because each person's DNA is unique. برای اینکه هر DNA یونیکه. DNA is contained in cells of the body. Contain یعنی وجود داره. Contained شده. محفوظ شده. In cells of the body در سلول بدن so that evidence of hair, blood
tears به تلفظش نکنم tears, sweat or other bodily fluids found at the crime scene can be used to link a specific person to the crime. اوکی، بنابراین هر کدوم از این اویدنس میشه اشک، عرق یا هر نوع فلوید یعنی مایع یا ترشحات بدن found at the crime scene which were found هست شده found at the crime scene can be used پسیو با مودال خیلی مهمه بچه‌ها. can be used بذار من حالا یه ذره هایلایتر استفاده کنم دیگه، خودم دلم نیامد هایلایتر پرتوان رو بزنم. can be used آخش خودم دلم با هایلایتر رانم. can be used to link a specific person to the crime. اوکی، نم قشنگه. البته خب البته که بیشتر توی این متون ما میبینیم این رو. Like fingerprints, DNA samples are analyzed by computer to determine if they match the DNA of a known criminal or suspect. مثل فینگرپرینت این DNA سامپل هم آنالیز میشن با کامپیوتر که مشخص کنن که آیا مچ میکنه DNA رو با یک مجرم شناخته شده یا مظنون من میگم این شده درست باشه، با یک کلمه دیگه میترسمش رو بگم. خب مضموم راستش رو بخوام میدونم یعنی مضموم یه نوشته ها، ولی هی اون میاد تو ذهنم. Voices too are unique. Samples of voice from security cameras, camera tapes, telephone answering machine or other recording devices can be scanned electronically. اینا هم میگه یونیکن، صداها هم یونیکن. سامپل وایس ها توسط نوارایی که از کامera گرفته میشه، ماشین های پاسخگو تلفن و دیگر recording devices can be scanned electronically. میتونه اسکن بشه به طور الکترونیکی. A printout of the scan will show patterns of highs and lows. یه پرینت اون اسکن صدا نشون میده بالا و پایینای صدا و ریتم صدا و ریدم، هم به نوشتنش دقت کنید هم به تلفظش. ریدم. And volume that can be compared to patterns of a suspect's voice. و والیوم یعنی صدا یا حجم صدا که میتونه compared بشه. can be compared. به بچه‌ها can be scanned, can be compared. اینا پترنای خیلی خوبی هستن، خیلی بهش دقت کنید که استفاده کنید از اینا. استفاده از پسیو با مودال can be, should be, could be to pattern can be compared to patterns of suspect voice. However, pattern میشه الگو. However, بله تعجب کردم نبود تا الان. Authorities have contrary opinions about using voice prints for identification. مسئولین contrary opinions دارن، یک نظرات ضد و گریزی دارن. چی میگی شما فارسی زبان در مورد استفاده از voice print، صدا برای شناسایی کردن؟ Some argue that voices can change over time as people age. قشنگه. مادامی که مردم پیرتر میشن، بزرگتر میشن. Some argue that این قشنگ یک پترن آیلتسیه. بعضیا حرفشون اینه، این حرفو میزنن که voice can change همیشه یا اکثر مواقع change به صورت اکتیو استفاده میشه، پسیو نیست. Voices can change over time as people age or suffer illnesses یا از یک بیماری اگر رنج ببرن. So old voice prints are not always reliable. قدیمی ها صدا voice print قدیم همیشه reliable نیست، مورد اعتماد نیست. ببخشید. این شربت 4 تخمه. ببخشید یه ذره طول میکشه تا اینو من بتونم جمع جورش کنم. قبلا آب بود میخوردم میرم، ولی برای گلو خیلی خوبه. In the laboratory, forensic scientists use an electron microscope. آیا دیکشنری من درست میگم یا نه؟ به شک افتادم. الکترون آیا این درست هست یا نه؟
electron, Electron. درست میگم. متشکرم ازت. خب کجا بودیم؟ Use an electron microscope to scan samples of the substances that were collected at the crime scene. توی آزمایشگاه forensic scientists چیکار میکنن؟ از این استفاده میکنن که سامپل، این میکروسکوپ الکترونیکی دیگه، درست؟ بذار extremely small piece of matter with a negative electrical charge. حالا میگه که negative electrical charge داره. عزیزان متخصص میدونن یک میکروسکوپی که بار الکتریکی منفی داره. حالا اینجوریه. To scan samples of the substances که بتونن سامپلای مواد مختلف رو یا مواد رو اسکن کنن that were collected at the crime scene. دوباره پسیو داریم. Then they enlarge یعنی بزرگش میکنن. Enlarge the samples up to 150,000 times on a visual display unit. روی یه visual display مانیتوری چیزی منظورش اینجاست. This allows them to easily compare those samples with samples found at another location or on a suspect's clothing. مشخصه دیگه من اینو نگم. Allows them to قشنگه. Allow کلمه خیلی بکار، یعنی واقعا بکار میاد تو academic writing مخصوصا. Allow them to easily compare those samples with samples found at another location or on a suspect clothing لباس suspect. خب forensic laboratories بچه بریتیش میگم. Forensic laboratories have on file the shoe print patterns of thousands of kinds of shoe. چرا اینجوری یاد نمیشه؟ این میتونه آخرش بیاد ها. They have اینا رو on file دارن، توی فایلشون دارن. حالا منظور پرونده، حالا فایل، هرچی روی فایلی دارن. They have on file the shoe print. پس اینجا ما footprint داریم، shoe print داریم، fingerprint داریم. Patterns of thousands of kinds of ببین thousands هزاران نوع. بعدیش هم اسم میاد اگه countable باشه. These can be compared to دوباره پسیو با مودال. Compared to shoe prints found at the crimes which were found. گرامر پیشرفته که پیدا شدن. Found at the crime scene to establish the size and kind of shoes. گرامر پیشرفته. Which were worn by a suspect. If the shoe print was made in a soft material like mud, the lab may be able to tell the height and weight of the person by the depth of each step and the distance. خب اگر شو پرینت ما افتاده باشه، داشتم فکر می‌کردم چجوری میتونم ترجمه کنم، افتاده باشه روی یک متریال سافتی، یک ماده نرمی مثل گل، the lab may be able to، اون آزمایشگاه ممکنه حتی may be able to، مودال حالا با able to اینم قشنگه، allow to able to، ببین چه کلمات قشنگ داره. tell the height، اینجا نه که بگن یعنی حدس بزنن. Tell the height and weight of the person by the depth، عمق، each step، هر قدم، and the distance between steps، و فاصله هر قدم میتونه بگه. چه جالب. ببخشید. After all of the evidence has been analyzed، بعد از اینکه همه evidence analyze شد، the police chief consults with panel members، اون رئیس پلیس مشورت میکنه، مشاوره میگیره یا مشورت میکنن با هم with panel members، با عضو هیئت، همون CSI اینا. این پنل یعنی این گروه، هیئت. Based on the evidence they so determine if it is logical to accuse and arrest the crime suspects. قشنگ شد.
بر اساس این اویدنس ها اونا به این نتیجه میرسن، مشخص میکنن که آیا لاجیکال هست، منطقی هست که تهمت نه محکوم کنیم، اکیوز کنیم یا ارست کنیم یک crime suspect رو. If it is, اگه لاجیکاله، members of the panel may later be asked to present the forensic evidence in a court of law as proof of a suspect's guilt. اگر اینطور هست، بعداً members of the panel، اون عضو هیئت، may later be asked to، ممکن ازشون درخواست بشود، پسیوه، که پرزنت کنن، ارائه بدن the forensic evidence، مدارک این جرمشونه، حالا پزشکی قانونیشونه، هرچی. به نظر من جرم شناسی باز بیشتر بهش میخوره. تو گاگل ترنسلیت داخل نگاه کردم زده بود پزشکی قانونی نمیخوره، ولش کن. In a court of law، توی دادگاه، as proof of a suspect's guilt، به عنوان مدرک گناهکاری اون مظنون. خب بریم سراغ تموم شده. چه جالب. The adjective technical refers to the knowledge of machines, materials and processes used in science and industry. همون تکنیکال صحبت میکنه، فنی، که مربوط میشه به دانش شما از ماشین ها، مواد یا پروسه ها که توی علم، علوم و صنعت استفاده میشه. Forensic scientists use their technical skills to analyze crime scene evidence. مشخصه دیگه ها. This unit also uses the adverb technically, which means according to an exact interpretation of law or fact. این به معنی اینه. technically یعنی در واقع لحاظ فنی ها. خب حالا اینجا به این معناست تو این درس. بر اساس یک interpretation، تفسیر یک قانون یا یک حقیقت. interpretation میشه برداشت یا تفسیر. You can't come in yet. نمیتونی الان بیای داخل. It's only 9:58. هنوز ساعت 9:58 است. Technically, the store doesn't open until 10. علاوه تکنیکی، علاوه فنی، مغازه تا ساعت 10 باز نیست. Okay? Another common use of the word technical is to refer to words and concepts related to particular subjects. یک common use دیگه هم اینه که refer کنیم، مراجعه کنیم به کلمات و مفهوم هایی، همون کلمات تخصصی که در مورد یک particular subject دیگه. Stress is a technical word used in engineering. مثلا stress کلمه technical word، کلمه تخصصی تو engineering استفاده میشه. technical term هم شما میشنوید بچه ها. technical term همون به جای word term هم میشنوید. بعدی An authority is a recognized expert in a field. authority یعنی مقام مسئول. یک expert، یک کارشناس شناخته شده در فیلد. The adjective form is authoritative. اما من نباید همجوری بگم که من باید بارها چک کنم که خیالم راحت بشه شما عزیزان درست تلفظشو از من میشنوید. Authoritative. Authoritative. اینجا authoritative نوشته ولی تیتیو میشنوم. شما هم همینطور میشنوید؟ گوش کنید. Authoritative. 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 حالا authoritative. بیایم اینجا. دیدید چه خوبه که دیکشنری از چک میکنیم. The adjective form is authoritative. چیزی که شنویدیم. Authoritative. The Professor West is an authority on the history of crime. یه authority، یک مقام مسئول، یک بالا مقامه. بلند پایه است. پایش بلند. He wrote an authoritative book titled Crime in 19th Century Britain. یک کتاب نمیدونم چی فارسیش واقعا نمیدونم چی معنی میشه، بلند پایه‌ای نوشته. خب
اوکی. در مورد تایتل این قشنگ بچه به جای named میتونید تایتل بگه اگه کتابه، یعنی تایتلش اینه. An authority is also a person or group that has the power to make rules or laws. همون مسئولین اینجا یه گروهی که میتونن قدرت این دارن که قوانین و rules or laws رو بسازن. جفتش تو فارسی یکی قانون و قوانین، جفتش یکی معنی میشه، فرقی نمیکنه. The city transportation authority wants the bus company to add new routes. Okay. City transportation میخواد به city authority مسئولین حمل و نقل شهری میخوان این کارو بکنن. New این هم اجازه بدید بچه ها میشه مسیر، این هم بیا با هم چک کنم. خدا رو شکر دیکشنری میگم خب بعدم نشد همشه همه رو هم چک میکنم. یه وسواس خاصی دارم دیگه. root حل. Authority, non-count noun, refers to the power that such a person or group has. Authority خالی هم یعنی همون قدرتش. Parental authority today is not as strong as it was in the past. فکر کنم باشه این رفتیم پشت. یعنی اون زور والدین یا همون پدر مادرها امروزه مثل قبل نیست. یعنی چه میدونم ارجحیتشون یا زورشون که برسه. واقعا فارسی نداریم، اگه بود من میگفتم، نمیدونم معنی خوب حداقل به ذهن من نمیرسه. شما انگلیسیشو قشنگ یاد بگیرید دیگه. اوکی. An instance is an example or case of particular kind of occurrence. Occurrence یعنی اتفاق. Instance میشه یک example، یک مثاله یا یک case particular kind. Case a particular kind of occurrence. یک case. Yesterday's bank robbery was another instance of crime in the neighborhood. Bank robbery یعنی بانک دزدی، بانک robbery. thief و theft نگیده. اوکی. robbery. یک نمونه. For instance is a common phrase that means for example. For instance میشه به عنوان مثال. Bank security was poor. For instance, the cashiers had no warning alarms. امنیت بانک خیلی ضعیف بود. به عنوان مثال صندوقدارها هیچ warning alarmi نداشتن، هیچ آلارمی نداشتن. The verb conclude has the general meaning of end or finish. Conclude یعنی به پایان رسوندن. It can also mean to reach a decision after thought or study. ببخشید معذرت میخوام. به نتیجه رسیدن بعد از اینکه فکر کنیم یا مطالعه کنیم. The adjective conclusive یعنی قطعی refers to something that is definitely true. قطعی چیزی که definitely trueه. The lawyer concluded his نمیگم تلفظشو با هم چک میکنیم. بله. حالا میگم خدا رو شکر که حالا این اومد اینجا. من ببخش روم اونوره دارم دیکشنری رو نگاه میکنم. Summation. حالا معنیش میشه a short clear description that gives the main facts or ideas about something. He offered his own concise summation of the problem. همون نتیجه گیری چکیده. The lawyer concluded his summation of the case and calmly sat down. برداشتشو، اون چکیدهشو، ایدهشو. The jury concluded that the suspect was guilty. هیئت جوری. Okay? به این نتیجه رسیدن که suspect اون مظنون guilty بود، گناهکار بود. innocent برعکسش میشه. دیکشنری جان حالا اگه شما اینجایی بیا. innocent هم به ما بگو. اینجوری بچه. Innocent. Not guilty. این هم هست.
His fingerprint on the knife is conclusive proof that he is guilty. Conclusive proof. قشنگه. کالوکیشن قشنگیه. یعنی یک اثبات قطعی این قضیه است. Okay? The noun form is conclusion. میدونید دیگه این conclusion. It is used in some common expressions. Reach a conclusion. بچه reach to نداریم ما. Reach a conclusion. Make a judgment after careful consideration. به نشستن. Come to a conclusion. Make a decision after careful consideration. این judgment این decision تصمیم گیری فرقشون خیلی فرق نمیکنه البته. Jump to conclusion زر فرق میکنه. Jump یعنی بپری به نتیجه گیری برسی. یعنی make a judgment based on feelings not facts. Jump to conclusion بعضی وقتا به معنی سریع به نتیجه رسیدن هم هست. خیلی سریع قضاوت کردن هم هست. حالا اینجا میگه از روی احساسات نه فکت بخوایم نتیجه گیری کنیم میشه we jump to conclusion. Come to conclusion پس شد make a decision تصمیم گیری کردن. Reach a conclusion یعنی یک قضاوت کردن. قشنگ بود نه؟ خیلی ممنون از همراهیتون. تو ویدیو بعد میبینمتون. ممنونم بچه ها. کامنت و لایکاتون رو میبینم و میخونم و ممنونم از همراهیتون. واقعا خوشحالم که هستم اینجا در کنار شما. خداحافظ.